درود فراوان به شما همراهای گرامی، امیدوارم هر کجا که هستید حالتون خوب باشه. تو این ویدیو قراره بریم به 4 تا از محله‌های لاکچری تهران سر بزنیم و به شما نشون بدیم. پس تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. در ضمن اگر عضو کانال ما نشدید خیلی ممنون میشم که ما رو سابسکرایب کنید و اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایک یادتون نره. همچنین تو کامنت ها برامون بنویسید که دوست دارید دیگه از کجاها براتون فیلم بگیریم. با من همراه باشید.
رو عرفان. کی هستی؟